همیشه دلم میخواست که چاپ دستی رو امتحان کنم، تست بکنم، ولی خب دستگاه و ابزارش رو نداشتم. مثلا چاپ سنگی هیچگاه نداشتیم، یا چاپای از طریق فلز که بسیار محدود و اندک بود تا خیلی سالها. یه دونه در دانشگاه هنر بود که خانم مینا نوری تدریس میکردم و من گاهی اوقات فقط میرفتم و نگاه میکردم که یاد بگیرم. لینو رو به این دلیل انتخاب کردم که دستیاب بود. لینولئوم خیلی رایج‌تر از امروز بود 25-6 سال پیش و فقط نیاز به قلم کنده‌کاری داشت. دلیل اصلی ترش هم این بود که یک پرس دستی 40x50 سانت بعد از اینکه پدرم فوت کرد و عکاسخانه زهره رو رفتم که جمع و جور بکنم، یک پرس اونجا یافتم و این پرس قدیمی مال وقتی بود که عکس‌ها رو مقوا می‌چسبوندن که قاب بکنند و این پرس من رو به این خیال انداخت، به این فکر انداخت که میتونم چاپ دستی بکنم. ابزار خیلی زیادی هم نمیخواد به جز مغارهای کنده‌کاری و لینولئوم هایی که فراوان بود برای کف‌پوش ها و مرکب چاپ. اینو تجربه بود که از توش اون چیزی که حالا در خاطر خیلی ها مونده پورتری شاعران بود. به شاعران هم هر کدوم خاطرم هست رنگی رو تعریف کردم: فروغ طلایی، شاملوی قرمز، اخوان ارغوانی، سهراب آبی و از هر کدوم 5-6 تا ورسیون در اومد. این یکی مال سال 68 که نقاشی باتیک روی پارچه ابریشم که این رو هم در گالری گلستان نمایشگاه گذاشتم. اینم باز در پی همون هوس‌ها بود که در حقیقت در سفرهایی که کرده بودم پارچه‌های کلاغه‌ای که داریم هم در حقیقت هم اکنون هم تمام خانم‌های ترکمن رو سرشون میذارن و در آذربایجان هم سیستم چاپش هنوز برقراره. این نوع پارچه که با شمع یا موم روش ماسک میشه و بعد توی رنگ میره و پخته میشه و فیکس میشه و اینها. پیشنهاد دادم به آقای جعفری که کار کنم سال 57 روی روی این شعر وقتی که من بچه بودم اسماعیل خویی که گویا یک ترانه، یک آهنگی هم روش ساختم و کسی هم خونده. این رو هم باز خواستم تجربه تازه‌ای بکنم. روی عکس‌های سیاه و سفید خودم که عکاسی کرده بودم در طول سفرها رنگ گذاشتم و قرارم هم این بود که فکرم این بود که اول یک تمپلات نقره‌ای زیر چاپ بکنم و بعد اینها رو روش بیام. یعنی زمینه هیچگاه سفید نداشتم، باید نقره می بود. یه خاطره خوش اینجوری که گاهی اوقات این نقره میتونست برق بزنه. این مال وقتی که من بچه بودم که البته به انقلاب خورد و چون امیرکبیر هم تعطیل شد و اینها، این برای همیشه
باقی ماند. دوره بعدی که دوره آزادتریه که انتخاب میکنم که خیلی نقاشانه تره و به تکثیر هم مربوط نمیشه و سال 72 نقاشی های پاستله. من در موقعی که از مثلا 12 سالگی به بعد بیشتر میرفتم مغازه عکاسی پدر، اگر در خیابان ژاله ایستگاه بهنام سوار اتوبوس میشدم، ترجیح میدادم که میدان بهارستان پیاده بشم برای اینکه خوش میگذشت. یکی این که میدان بهارستان یک دستفروش بود، شاید خیلی براتون گفته باشن که اینجایی که الان وزارت ارشاد هست توی پیاده روش این جلو بساط کتاب داشت که همون پدر آقایان یساولی است. این دو جوان یساولی ها خاطرم هست که همون کنار بساط روی زمین مشقاشون رو می نوشتند. تصویر بسیار زیبایی دارم از این دو، برای همین همیشه ستایششون میکنم. و من وامیستادم کتاب‌های شیشکین و نقاش روس رو که همیشه اینجوری باز بود نگاه میکردم، اون دریاها و این دوران اول در حقیقت اون خوشگذرانی من بود که نگاه میکردم و این کتاب‌های نقاشی برام خیلی جذاب بود، ولی هیچگاه پول نداشتم بخرم. از اونجا میپیچیدیم یک مغازه دیگری بود که شخصی توش نقاشی میکرد، اسمش یادم نیست. یک بار پشت ویترینش یک تابلوی 100 در 70 سانت دیدم از چهره یکی از بازیگران اون دوران. میخکوبم کرد برای اینکه دیدم این رنگ روغن نیست. بارها شد که اون وقت دیگه من این رو رفتم نگاه کردم و حیرت کردم، تا یک روز جرأت کردم رفتم تو پرسیدم آقا این نقاشی با چی کشیده شده؟ این آقا گفت پاستل. گفتم پاستل چیه؟ گفت یه گچیه، گچ پاستل بهش میگیم. این خاطره باقی مونده بود تا در سال 72 دوباره برای همین خستگی در کردنه رفتم تعداد زیادی مقوای پاستل با رنگ‌های مختلف خریدم و یک جعبه بزرگ گچ پاستل و تقریباً 2-3 ماهی خوشگذرانی داشتم. و در سال 71 شروع کردم، 72 این هم یکی از نمایشگاه ها بود. پاستل ادامه ندادم، باز دوباره برای بعضی روی جلد کتاب ها به این شیوه کار کردم و تبدیل به جلد کتاب کردم. من در سال 62 اینجورها، بین 62 تا 64 فرض بکنید، که پیش مسعود معصومی عکاس بودم و در آتلیه او کار میکردم. یک بار مسعود یک عکس سیاه‌سفید به من داد، گفت بیا اینو رنگش کن. چون رنگ کردن روی عکس رو از پدرم آموخته بودم که چگونه رنگ جوهری درست کنم و عکس سیاه‌سفید رو رنگ بکنم، انجام دادم. خب یک خورده دخالت‌های بیشتری هم روی اون عکس کردم، به جز اینکه عکس سیاه‌سفید رو رنگی کردم یک تاچ‌های رنگی هم بهش گذاشتم. این اسم اونجا در اومد، عکاشی. چه کار عکاشی شد. از سال 62 یا 63 64 این در ذهن من این عکاشی باقی موند. وقتی که این کتاب چهره‌های نقاشان یا هنرمندان تجسمی معاصر ایران در اومد، به خانم زندی پیشنهاد دادم بعدم نمیاد که کار عکاشی کنم دوباره. تمام کنتاکت ها رو نگاه کردم، نمیخواستم عکس های درون کتاب باشه، عمدن میخواستم عکس های خارج از اون باشه که تازگی داشته باشه. از توی اونها انتخاب کردم، رفتم تمام اسناد و مدارکی که ممکن است که از آثار این نقاشان باشه یافتم، روی عکس‌های سیاه و سفید من نقاشی کردم با شیوه خودشون، از شکل
نقاشی های خودشون. مثلا اون موقع آقای آقداشلو روی کارهایی که میکرد تکه پاره میکرد و چسب میچسبوند و رنگ میپاشید و اینها. من با عکس خودش همین کاری کردم. همش هم نگران بودم که نکنه این دوستان دلخور بشن. ممیز رو با شیوه خودش از همون کارهایی که با قیچی میکرد انجام دادم و نمایشگاه عکاشی در اومد که در گالری گلستان باز نمایشگاه گذاشتیم سال 74. استقبال حیرت انگیزی شد. تمام آثار همون شب خود دوست نقاشان یا دوستانشون خریدن بردند و بعدها گفتم کاش نمیفروختم، برای اینکه مجموعه خوبی بود.